душанбе лайф тақдим мекунад. بچه همین چرا پرسم ترما؟ پرس خای دردی ما را میدونی ما هم یک سال میشه که ما کپیتا کار کرده استیم یا چرا نفهمیدم چرا؟ چرا میگم که این هم یک سال شد که ما هم جمعی موی میقبم تخته چکو میکنی در میلویو او قصه لیلی و مجنون رو میدونی خواه؟ ابا او دا غرق شده گیان اوه شنیده بودم ما همو رجداد میکنم هیچ باوریم نمیته که همو مرده باشن یگون روز یگون بیخ بوتا یگون جو میبروین گفته همو رو خد میکنم میوم خای ما نبودم چند سال در مسکو بودم ندونم میرا برای همو میوم همیجا فقط نگاه میکنم که کای میفته باشم شونا همین قصه را من شنیده بودم یه روز کارم نشیده تو حالا همینجا دایی؟ همیجا میستم من تو بگم میستم خواهد جورا ما رفتیم نباشه هنوز وقتو زیق شدی لیلی و فکرم که قشلاق یاد کردی ها یاد کردم از همه بسیار پدرم رو یاد کردم زیق نشه مهم این بود که ما یک جایه باشیم ما یک جایه ایم زیق نشه همش خوب می شود لیلی بسیاری بعد در اونجا نشی بیا درونی غار زیق نشه من یک قشلاق برم یکم چه خوردنی بگیرم بیام احتیاط شو یگان کس نبینه ترسیدی ها؟ آسته های میکنی فهمیدی ها؟ خیلی تیز های نکن بدانی موقعی تو دور کده در نگیره با وقتش خیلی دور و دوران کردیم این قیسی دیوانه که جدا باشه
مجنون بیست توی خواهد در کجا بودی؟ در کجا بودی تو؟ میدونی با چند خواهد گفتم تا؟ شد ایجا جمعی پس نبینم اونا ایجا بیام مونه این مرا کجا میبری تو؟ این وقتی در کجا بودی؟ ما همشا میفهمم تو. میدونی باید رفتن تو در قشلوق چیشی؟ شد همشا مسئله اینجا بدرو چی میگی؟ همشا مسئله میکنیم چم میکنیم تو مرا بفهمم من تو را بفهمم فقط خب کن باشه قضیان تو نمردی که تو مرا چخیل دیده بودی که اما دیدم مجنون مجنون ما به دو چشم خودم دیدم که شما غلطی دین قیس جان ما در حقیقت غلطی دین نه که در درونی آونه که تو موکی در قشلو خود چی گپای بعد شما رفتن کو میدانی در قشلوق چی گپ شید چی گپ شید پدری لیلی بسری پدری شما اومد بسری پدری ما اومد رحمت تشکر برم بکنم ویرو حالا باشه نوبتی ما رسید کاری کنگی من در حق پدری معجون میکنم البته حساسم میریم میره اسب بیارم شیف نه ورالکتی میریم خدای تعالی جاش جنت شود از حوض کوثر پیدا شود جاش در تی کناری بیش باشد بگذار دایم توشکان توشکان گفت توشکان نه پسر شما فرزند ما را کشت فرزند شما فرزند فرزند ما فرزند نه میخوانوندی تربیه تربیت میدونی دادگی های نه که دخترتن فیاد نکرد که بیادم نباشه دختری ما ساز بود فرزندی به سوادی تو اگر فرزند ما به سواد باشه زنگ شما ولی ادمی پدرتان کتگی نمیکنه ما در حقی تو میکنم آلی بست بازی کاری کردی من میکنم هیچی کار کنم میکنم نمیکنی بیرو در حقی همه کارو میکنیم رفت چه بده اینجا رفتم بگیره بعد میدونی چی پدری لیلی بسری پدری شما اومد پدری اوه که خواستگار اومده بود کو لیلی دا مردک این چی کاری کردگیت بود ها؟ یک حیات از پسی پول مال دویدی حیاتی بچه هم رو سوزوندی من در پیش خشت برو چی خیلی سرم رو میبردارم ها؟ پول گفتی مال گفتی حیاتی بچه من چی میشود؟ من چی در پیش دوگانه هایم سرم رو میبردارم این چی کاری کردگیت بود؟ زنک دمت را گیر پدری اوه که خواستگار اومده بود کو لیلی دا بسری پدری لیلی اومد واسه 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 زبر رئیس جون بیا رئیس جون بیا علی اینجا بیا بیا رئیس جون بیا شما یه رئیس جون بیا علی یه دختری تعریفی ها میکشی رئیس جون شما مالا شرمانده کرده نه؟ رئیس جون خیلی کشیده شما محلش در تعریف کرده؟
شما میدونید در نزد خویش و تبار در نزد حق و همسایه من شرمنده کرده. فهمیدید؟ این قدار و ندار شما، این مال و ملک شما از حساب من است. فهمیدید آخی؟ فهمیدید؟ تا بگاه وقت شما با. فهمیدید؟ در جای قرض خانه را خالی کنید. رئیس جون خیلی کارم خیشید میبخشید رئیس جون. گپ هم یک تا خانه را خالی کنید. رئیس جون خیلی رئیس جون این همه دار و ندارشون بایگری همش ای همون مردک بدای. اون مردک اومد جنگ و جنجال شید همه بایگری را گیری فوزی پدری لیلی قشاق شیده گیاد. به قدر کال رسیدن در کاره یک روز در راه میگذشتم اوتی لیلی مست خوب بود. گفتم آقا چوکدی اکی واسه زندگی آینه را محتاج خاکستر کنم. وقتش در قیس من پندار بودم. یگان کسم نه پسند نمیکنه. تکبر بودم اینم حال من. گفتم آقا بیا همین لیلی را مجنون دا بتیم نگفتی یک روی کدی. اگر یک بار دیگه عمری من اگر عقید می اومد بعد میدونستم چی کنم. بیا مونی لیلی را حتما با مجنون میدادم. افسوس آقا به اون نیست. ما ای او بگی نونا بگی میگن که آنان که کوهم بودند و آنان که نوند هر یک پی یک بیروند. این عمری عزیز به کس نماند جاوید رفتند و رویم و باز آیند و روند. این را بخواه که در حق ما دعا که افسوس که بیان نیستند. گفت که اگر همین زندگی برعکس میشید پس میگشت من لیلی را مجنون دا میدادم و شما را بخشیدگی های بخشید. اوتای لیلی ما را بخشیدگی های؟ بخشیدگی های. گوش که خیز جان این خیر که باشه ما را که بخشیده باشه من میرم ایکی سرسرک ایکو لیلی را میگیرم میارم. لیکن بیست تو حوزی میخیزی میری میدونی چیکار بکنی خیز جان؟ اوتای من را خوشرو کده میفهمونی که لیلی و مجنون زندن. تو دیوانه ای پدر شما کس حلمان شیدک بعدی رفتن شما ما باید چخل میفهمونو. آخه یک بالا کده کوشش کده بفهمون که قبول کنه هم اوتای ما ایگا کورا یک وقت ایدانی من شنیده بود یکون بالون نشود این مسافر ای دست بتین. نه تو خوش رو کده ملایی ما کده میفهمونی فهمی خیز جون. خیز میریم تو اوتای ما رو بفهمون ما میرم لیلی رو میگیرم میارم. خیز الله اکبر خیزتیم. مجنون زنده بوده هی مجنون. خب خیز جون خوشو کده بفهمون مایلی مجنون ما تو انتظار میشه مایلو بیو.
لیلی خیز لیلی ها لیلی خوبی؟ لیلی جان خیز با تو خوش خبر دارم چه خوش خبر؟ این عملی رو پوش میدونی چی لیلی؟ میدونی کی رو دیدمه؟ کی رو؟ قیسی دیوانه رو واه تو رو شناخت البته شناخت من گمان کردم که مرا نمیشناسد لیکن مرا شناخت میدونی چی گفت؟ چی گفت؟ پدری تو ما را بخشیده است گفتن زنده بیاید ما هر دو را نکاح کرده میدهیم نه اوه این همش میلی میدونی چی گفت؟ عشق من و تو در تمامی ده آوازه شده است همه جا عشق لیلی و مجنون عشق لیلی و مجنون پوش آماده شو بده همه رویم بده ها بوی توشکندی یا ای بوی توشکندی یا فرجان بیا خیلی میش شگر سوزی سلامتیات توزه میشی نمت گاشته تین شگر چو کدی میگون امروزی بچه را احوال بده ای ناامید نشا میگن که شیطان ناامید بنده با امید میبینی که زنده شده میوید هم آدم زیادی چی لام دیگه نیست امید مکان دیگه رفت تو اینم من مجنون ما زنده شده اومدم تو اجاد میخزی ما باوری ندارم اگر زنده شده بیاره ارجام میخز ایق میخزی میخز ارجام بخاگنه مجنون تو مرا به این حال آوردی